سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی. رضا ساقی هستم با یک جلسه تحلیل هفتگی مارکت فارکس در خدمتتون هستم. این جلسه رو شروع بکنیم. قبل از اینکه چارت ها رو بررسی بکنیم یک نگاه اجمالی در مورد دیتاهای فاندی که داریم یه نگاه بندازیم. ببینید ما اولین نکته‌ای که داشتیم هفته پیش هم در موردش صحبت کردیم، یکی نرخ بهره بود، یکی احتمال توافق صلح بین روسیه و اوکراین بود. توافق اوکراین و روسیه که تقریبا میشه گفت یعنی فعلا خبری از این قضیه نخواهد بود و بر این اساس طلا باید به سمت بالا حرکت بکنه، یعنی صعودی هست به خاطر به خاطر اینکه عدم توافقی که شکل گرفت، یعنی صحبت ها زیاد شد ولی در نهایت اتفاقی نیفتاد و بازار این رو هم حس کرد و این ساختاری که اینجا طلا تشکیل داد نشون دهنده هم بود که خبری نخواهد بود راجع به توافق صلح و آتش بس بین اوکراین و روسیه. نکته دوم در مورد نرخ بهره بود. ببینید آقای پاول وقتی صحبت کرد صحبتش با این شروع شد که توازن بین اشتغال و تورم به هم خورده و نگران اشتغاله. من بعضی از دوستان جاهای مختلف صحبت کردم و شنیدم میگن که خب تورم قرار نیست پایین بیاد. خب ما هم قبول داریم خیلی وقتی که میگیم تورم قرار نیست پایین بیاد خب بهبود پیدا نمیکنه با توجه به تعرفه‌هایی هم که انجام گرفته، ولی چیزی که فدرال رزرو الان براش مهمتر هست بازار کاره که آیه پاول هم قشنگ به این اشاره کرد و همین که اصلا اون صحبت اولش یعنی یه دونه گفت گود افترنون عصرتون بخیر، بعد گفت توازن بین بازار کار و تورم به هم خورده، شما این به قول معروف این اسپایک رو در طلا و شاخص برعکسش رو در شاخص دلار و در شاخص داو جونز و همچنین یورو مشاهده کردین این اسپایک رو. پس الان بازار احتمال 100% میده که در سپتامبر ما کاهش نرخ بهره حتما داریم که همون 25 نقطه هست. بعدش حالا باید ببینیم که چی میشه، دیتاهایی که میاد آیا باعث میشه که در دسامبر هم این اتفاق بیفته. به نظر من تا آخر سال 2 بار کاهش نرخ بهره میدن ولی بعدش اثر تورم ها اثر تعرفه ها میاد اثر میکنه روی مصرف کننده، یعنی تورم مصرف کننده فکر کنم 6 ماه تا مثلا 1 سال آینده اوضاعش خراب شه و بره بالا. فعلا روی تورم تولید کننده اثر گذاشته، یعنی فعلا تولید کننده ای که داره جنس میخره داره گرون میخره. این رو تا بخواد به مصرف کننده منتقل کنه طول خواهد کشید تا بیاد روی دیتاها. به همین خاطر فعلا وقتی این صحبتی که روز جمعه شد شما ببینید ترند تایم بالاتون رو داد، خب یعنی این اسپایک حتما به سمت پایین میاد، اینجوری مستقیم نمیره، حتما ما پایینی خواهیم داشت، یعنی احتمال داره که یه اصلاحای این چنینی بکنیم یه یک سعودی دوباره بسازیم که بریم بالا، ولی ترند تایم بالا فعلا به سمت بالاست و سعودی هست و طبق چیزی که ما روی طلا از قبل انتظار داشتیم خاطرتون باشه الان به نظر من راه باز شده، یعنی من احتمال میدم که این ترندی که شروع شده تا سپتامبر ما رو بیاره اینجا و تا سپتامبر و شاید هم بیشتر توقعات بازار بره بالا. بازارهای مالی یا بیش از حد خوشبین میشن یا بیش از حد منفی میشه ذهنیتشون، به خاطر همینی که بازارهای مالی با درصدهای بالاتری حرکت میکنن. مثل مسکن نیست، برای مثال بازارهای مالی به خصوص این سهام و شاخص ها اینا چون بر اساس خوشبینی و بدبینی مفرط حرکت میکنن به خاطر همینه که ما تو این بازار رو فعالیت میکنیم. پس به نظر من بازار قراره که اوور فکر بکنه
و بیاد به که آقا قرار خیلی نرخ بهره رو کاهش بده و در سپتامبر و ماهای بعدش بازار بیاد بره یه های بزنه، یه صعودهای بالایی داشته باشه، های بزنه و بعد دیگه دیتا بیاد و صحبت‌های فدرال رزرو شروع بشه که انگار اوضاع تورم بد شده، بازار کار هم مثلا برگشته به اوضاع درستش و این دوباره یا استاپ بکنن کاهش رو یا اصلا بیان صحبت بکنن راجع به اینکه ما باید بیایم دوباره انقباضی عمل بکنیم. پس ترند تایم بالامون میگه که ما در صعود هستیم، از این صعود باید استفاده بکنید. حتما شما در طلا این پشت ما یه 2 داریم، بعد شما یه دونه 1 اینجا ساختید، دوباره یه دونه 1 اینجا ساختید، دوباره 1 ساختید. خب از قضا این مدل وقتی 3-4 تا 1 پشت سر هم ساخته میشه، بارها گفتیم در نود سوم این اتفاق ها میفته. ببین نود 2 در نود 3 خب بازار میاد 1 میسازه و یکی از این 1 ها، فقط یکی از این 1 ها وقتی 3 بشه کافیه، نیازی نیست 1 های دیگه هم 3 بشن. خب همون ساختاری که همیشه من میگفتم میتونه این کارو بکنه، یه 1 بسازه، دوباره یه 1 میسازه، یه 1 هم این وایستاد، یه بار دیگه اینو بکشم، میاد بازار یه 1 براتون میسازه، یه 1 دیگه، بعد میاد یه 1 سوم رو میاد 3 میکنه و بعد میاد میره پایین. این احتمال در طلا الان داره قوت میگیره. این ساختار میشه ساختار چی؟ میشه این ساختار 1 2، اینا با هم شده 2 این دوستم و کار رو تموم بکنه. در نود 3 شما 1 های پشت سر هم میبینید و تا جایی که یکی از این 1 ها نقض نشه این نود 3 صعودش رو ادامه خواهد داد. یعنی تا زمانی که ما یکی از این 1 هامون نقض نشه، یعنی تا نیا زیرش بخوره، مشکلی پیش نمیاد و ما باید به سمت بالا لانگ باشیم. خب الان صحبتی که هست اینه، من الان لانگ بکنم طلا رو، من میگم شما باید شروع بکنید به شمردن ساختارها. یه نکته بگم، ما در این چارت به قول معروف اسپات هست، یعنی چارت CFD هست. خب چارت فیوچرز نیست. در چارت CFD ببینید سیمتری مینیموم از این بالا بخوایم بگیریم اینجا افتاده بود و بازار پایین تر برگشت و به سیمتری ماکسیموم هم نرسید. ولی در چارت فیوچرز شما سیمتری مینیمومت اینجا، ببینید دقیقاً از سیمتری مینیموم برگشت. به همین خاطر شما باید هر دو چارت رو داشته باشید و ساختارها رو دقت کنید. نکته دوم که من همیشه دارم این رو هر جلسه تکرار میکنم اینه، ببینید در نزول یه ست این نیومد، ببینم چی شد، آها چارت لود شه. ببینید در نزول اونس دقت بکنید، ما یه ست 1 2 داشتیم، 2 ست 1 2 داشتیم و این سومین ست بود. خب یادتون باشه در مورد S&P جلسه پیش اینو من گفتم و همون اتفاق افتاد، چون 3 تا ست بود گفتم حتما S&P میاد پایین که هفته پیش کلا ریزش کرد اومد پایین و اون سایکل رو بست و ما گفتیم که هر وقت شما همچین ستی دارید دیگه این مارکت رو نباید سل کنید. خب این مارکت رو باید لانگ بکنی. شما وقتی 3 تا ست پشت سر هم 1 2 داری دیگه باید دنبال لانگ کردن باشی که
که این فرصت لانگ رو داده بود بهتون. این پایین بر اساس سیمتری فیوچرز و شمارشی که در لگ آخر داشت و در اینجا هم دوباره براتون ببینید نقضی که اینجا ایجاد کرد میتونست ورود بده. اگر هم کسی لانگ نکرده مشکلی نداره. الان شما یه دونه یک بزرگ اینجا دارید، خب، و حرکتی که از این پایین شده رو باید بشمرید، دنبال یک جدید باشید. یعنی کل این حرکت بشه یک، بیاد بالاش که خورد شما لانگ بکنی برید برای دوش، بعد بره برای سهش، دوباره بیایید این دو رو بده بهتون و دوباره لانگ ادامه پیدا بکنه. تا کجا؟ محدوده هایی که داریم اعلام کردیم قبلا که 3838 آخرشه. ولی خب ما اینجا سیمتری هایی هم داریم. همینجا این سیمتری، نه اولین سیمتری که داریم این سیمتری هست، سیمتری مینیموم اینجا که بهتون عدد 3453 رو میده، این سقف رو بهتون میده. پس بازار رو میدونیم که تا اینجا بالا خواهد اومد و تا اونجا بالا بره ما باید دنبال لانگ باشیم. خب این برای اونس طلا. دوستانی که اولین بار دارن این ویدیوها رو میبینن، این روش ما یه روش منحصر به فرده، در قبلا جایی شما ندیدید این رو. اگه بخواید باش آشنا بشید در همین کانال یوتیوب ما آموزشش هست، میتونید اونجا آموزش ها رو گام به گام یاد بگیرید و از این روش بسیار عالی استفاده بکنید. در ترندیابی فوق‌العاده هست و نتایج تحلیل های هفتگی قبلی ما هم مشخص است. میتونید برید ببینید مال 1 سال پیش، 2 سال پیش. البته از وقتی که من در یوتیوب اینا رو بارگذاری کردم، قبلا در تلگرام بودیم، اونجا هم الان دیگه در دسترس خود من هم نیست، ولی داشتیم ما تحلیل های 3-4 سال پیشمون رو داشتیم. ولی تحلیل های همین 1-2 سال اخیر میتونه بهتون یک دید بده که چقدر این روش مفید و قوی هست. در ادامه بیایم یورو رو نگاه بکنیم. تصمیم گرفتم برای اینکه خیلی پیچیده نباشه صحبت و بسیار راحت و قابل فهم باشه، دیگه زیاد به گذشته مارکت و اون ساختار دیلی و ویکلی مراجعه دیگه نکنیم و اگه اتفاق خاصی توی اون ترند اصلی افتاد اون رو اون وقت بیام بگم. ما در یورو تایم فریم دیلی و ویکلیمون گفتیم که سعودی هست. این خبرم که اومد، خب این خبرم داره بازار رو به سمت بالا میبره. ما الان در یورو چیزی که داریم اینه، ببینید یورو یه دونه یک اینجا ساخته، یه دونه یک اینجا داره، دوباره اینجا یه دونه دو داره. اون ساختاری که بهتون گفتم 1-1-2 این میتونه جزو اون باشه و تا زمانی که بالای اینجا نخورده فعلا نمیتونیم بگیم که این بالا در دسترس هست. خب ولی بر اساس حالا تحلیل فاندامنتالی که کردیم به سمت بالاست قضیه و ما در ایندکس دلار هم یادتون باشه نزولی هستیم و انتظار داریم که به سمت پایین بره. چارتش رو حالا نشون خواهم داد بهتون که این منطقه 1.2 یورو و توی ایندکس دلار هم متعاقبش یه عددی هست، اون رو الان میریم نگاه میکنیم. این مناطقی هست که ما توی یورو انتظار داریم ببینیم، یعنی به سمت بالاست. خب شما دقت بکنید ما در یورو چند هفته پیش که این حرکت انجام شد ما گفتیم چون بالای این یک اینجا خورد، دوباره این رو تایم فریمش 1 ساعت هست، دقت بکنید و اینو باز بکنم که متوجه بشید. پس تایم فریم بالا سعودیه. ما ببینید یه یک سفید اینجا داشتیم و این یک سفید دقت بکنیم بالاش خورده بود. بعد یادتون باشه ما اونجا گفتیم که این پوزیشن تایید می شود این پوزیشن، خب این، و گفتیم یورو تا این بالا باید بیاد که اومد و بعدش اصلاح رو داد و برای ما پوزیشن بعدی تعریف میشه. حالا اون رو توضیح میدم که چیکار باید بکنیم. ببینید
یک نکته ای هست که این رو اینجا باید بگم. ببینید شما مارکت فکر کنید یک حرکتی میکنه، این چه در صعود و چه در نزول، یه حرکتی میکنه میاد پایین. خب این حرکتی که انجام میشه، بعدش مارکت یه حرکت به سمت بالا انجام میده. اوکی، بیشتر تریدرها دوست دارن که در اینجا ورود بکنن، یعنی ورودشون این پایین باشه. بیشتر تریدرها یعنی دوست دارن کف رو بگیرن، مثلا سقف بفروشن. ولی اینجا همیشه به نظر من ریسکی ترین حالت ممکنه. چیزی که شما باید منتظر باشید، ببینید اگه ترند تایم بالا نزولی باشد، خب بازار این حرکت رو ادامه میده میاد پایین. ولی اگر این فقط اصلاح باشد، این حرکت ریزشی، بعد اینکه یه حرکت به سمت بالا انجام میده میاد پایین و برای شما اولین یک صعودی رو میسازه. خب بهترین ترید، همیشه این رو تو جلسات آموزشی هم گفتم من و تحلیل های هفتگی قبلی هم گفتم، بهترین تریدی که ما داریم و شما به خصوص افرادی که گفتم با پراپ فرم ها، با شرکت های سرمایه گذار کار میکنن، بهترین تریدشون 1-2 هست. یعنی شما منتظر میشید این بالا شکسته شه، تأیید شه این یک صعودی، چون اگه بیاد بره پایین دیگه یک صعودی نیست. خب این دیگه یک صعودی نمیشه اگه بره پایین، یعنی اگه این حرکت اتفاق بیفته این دیگه یک صعودی نیست. ولی شما اگه منتظر شید بالای این بخوره، این تریدی که شما وارد میشید و استاپ میذارید یکی از بهترین ترید هاست و تیپی حتمی و قطعیش میشه این حرکت. خب این میشه تیپی قطعیش و مارکت میتونه تا نزدیک دوبل، شاید دوبل رو بره شاید نره، ولی میتونه این یک رو تا اینجا بیاد و شما یه یک رو اینجا دارید، یه دو رو. حتی اگر تایم بالا نزولی باشد، این از همینجا میاد میره پایین. ولی اگه تایم بالاتون صعودی باشه و این حرکت فقط یک حرکت اصلاحی باشه، دوباره این میاد پایین، شما دوباره یک ترید اینجا خواهید داشت با این استاپ برای 3. اینجا شما در اینجا 50-50 هستید، در اینجا 50-50 هستید در این نقطه. ولی نقطه مطمئنی که دارید و من اینجا میتونم بگم آقا این قطعیت دارد، اینجاست، یعنی گام دوم ما که شما میتونید روی این حساب بکنید. و من بیشتر اکانت هایی که پاس کردم با این حرکت بوده و این حرکت تایم بالا به خصوص. مثلا ببینید اینجا در یورو شما با این حرکت ببینید اصلا نیازی هم نیست که منتظر باشید مارکت اصلاح بده، همین که بالای یک میخوره و این پایین میشه استاپ. اوکی، این پایین میشه برای شما استاپ. نیاز نیست بیایید حتما بگید که من میخوام اینجا ورود بکنم. ما میگیم که آقا همونجا بالای یک رو که زد دیگه شاید پایین نیاد. خب شما این رو میگیرید، این میشه برای شما 1.73. یعنی کسی که پراپ داره کار میکنه، اکانت 100,000 تایی داره، 1% بذاره 1.7% از این به قول معروف پوزیشن داره استفاده میکنه و میبره. و حتی شما دقت بکنید و اینو حذف دیگه میکنم، حتی اینجا که به تیپی نرسیده اگرم نبسته باشه دوباره این پایین ورود بهتون داده. خب دوباره اینجا یه یک جدید ساخته، دوباره ورود داده، اینجا یه یک جدید ساخته، دوباره ورود داده و همه اینها میتونه استاپش همین پایین باشه و تیپیش بشه کجا؟ بشه همین سیمتری که ما اون بالا گذاشتیم اینجا، این تیپی میشه. حالا در یورو ببینید اینجا گفتیم که چی؟ این 50% ریسکیه چون میتونه همین بیاد بره پایین. اینم ریسکیه، این حرکت 3، چون اگه تایم فریم بالاتون نزولی باشد این میاد اینو نقض میکنه و میره پایین. اوکی، ما الان در اینجا هستیم، یعنی 1 و 2 رو داریم
ولی بر اساس دیتای فاندامنتالی که اومده و از طرفی بالای 2 هم خورده، خب ما میگیم که اینجا الان استاپ میشه برای ما. خب این پایین میشه استاپ، خط رو میذاریم اینجا، میگیم ما استاپ فعلا اینجاست. حالا چیزی که الان برای ما به عنوان تیپی تعریف میشود، این سیمتری 1 و 2 رو میگیریم میذاریم روی 1، اصلاح 1، و اینجا تیپی میشه. حالا این حرکتی که رفته، خب دقیقا مثل همین حرکته. یعنی شما باید منتظر شید یک اصلاحی رخ بدهد، یک ساخته بشود، یعنی از اینجا تا این بالا یک ساخته شه، بالاش بخوره. همین که خورد اون ترید فعال میشه و شما اون وقت اینجا یه دونه لانگ دوباره خواهید داشت، یعنی بالاش بخوره، این پایین بشه استاپ، این بره بالا. آیا این اتفاق حتما میافتد؟ نمیدونیم که آیا این اینجا 1 میسازه یا نه. چون در نود 3 هستیم، شاید بازار همین رو بیاد بره اصلا به تیپی هم برسه، یعنی مستقیم بیاد، مستقیم از همینجا بازار که باز شد اصلا بره بالا. ولی چون از لحاظ بخواید کسایی که حجم کار کردن اینو اطلاع دارن، شما اینجا یه اسپایک کردی، اینجا بدون حجم بازار رفته بالا، احتمالش هست که یه حرکت این شکلی داشته باشیم، یه همچین حرکتی بکنیم، یه 1 صعودی بسازیم که بیایم برای 2ش اون بالا. تازه اینجا مینیموم سیمتریه. خب و از طرفی اون وقت باید تایم بالا هم ببینید، بالای اینجا خورده میشه، بالای اینجا خورده میشه، و چون شما در این ریزش خب این اصلاح رو ندادید، خب اینجا 2 بود دیگه، پشت 2، این میشه 1 جدید کل این حرکت، و خود این اگه بالاش بخوره برای شما یه تیپی بالاتر هم باز میکنه. یعنی اینجا حداقل جاییه که من گفتم باید بیایم در تایم فریم دیلی. یادتون باشه این دیلی بر اساس سیمتری مینیموم، این ما گفتیم اینجا مینیمومه، میتونه بالاتر هم بره که احتمالش هست بر اساس همین کاهش نرخ بهره‌ای که داره اتفاق میفته، احتمالش هست یورو بالا بره. ولی فعلا تیپی 1 و 2 هست، ما به سمت 1 و 2 داریم حرکت میکنیم. خب پس یورو هم مشخص شد وضعیتش. بریم برای شاخصهای سهامی. از داو جونز شروع بکنیم. ببینید با گذشته میگم اصلا ما فکر کنیم کاری نداریم. الان داو جونز حرکتی که انجام داده همین تایم فریم 15 دقیقه هست. خواهیم ببینیم ما بخوایم تریدش کنیم باید چی کار بکنیم. ببینید بازار 2 تا 1 داره، ما باید منتظر شیم 2 این 1 نارنجی داده بشه. یعنی این حرکت شاید احتمال داره بازار باز شه، مثلا با گپ مثبت بره، چون روز جمعه با بالا رفتن بازار لندنیا و نیویورکیا رفتن بالا ولی خب ژاپنیا نرفتن. شاید اینجا باز شه، اول ژاپن بره بالا بعد بیاد بره پایین و برای شما 2 نارنجی رو بسازه. خب پس اگر اصلاحی صورت گرفت که بیش از این اصلاح بود، اون وقت دیگه کاری ندارید، شما با این قسمت کاری نداری که چجوری رفته بالا. شما میایید همین اصلاح رو میشمرید. این اصلاح 2 تا احتمال داره، یا این ساختار رو بهتون میده، یه 1 و 2 به صورت بیس رالی میسازه، یا میاد برای شما یه دونه 1 2 3 میسازه و میره بالا که بر اساس سیمتری این 1 و 2 شما میتونید 3 رو پیدا کنید، لانگ کنید. یعنی لازم نیست استاپ اینجا باشه. ما این استاپ هایی که من میذارم برای تعیین ترند هست، نه اینکه واقعا استاپ باید اینجا باشه. استاپ رو بر اساس این اصلاحی که این بالا رخ میدهد
و ساختاری که میسازه شما تعیین، یا هم میاد یه دونه 1 2 نقض میکنه و میره بالا. یه 1 2 میسازه نقض میکنه. 3 نوع اصلاح دارید. یکی از این 3 نوع اصلاح میتونه اتفاق بیفته هم در S&P و هم در نزدک و هم در داو جونز. شما میتونید این احتمال رو دارید. در نزدک در S&P اول من این رو نشون بدم چون این مهم هست. ببینید در S&P هفته پیش ما اینجا صحبتش رو من چون انجام دادم، این خیلی مهمه. در طلا هم اول جلسه اینو نشون دادم. ببینید 1 ست 1 2 2 ست 1 2 3 ست 1 2 و ما اینجای بازار بودیم که من گفتم که ما این رو دیگه لانگ نباید دنبالش باشیم. احتمال زیاد این پایین نقص خواهد شد که اینجا نقص شد و شما میتونستید بر اساس ساختار نزول سل رو بیایید باهاش پایین و بعد اینکه اینجا یک سعودی تایید شد، ببینید اون چیزی که توی یورو کشیدم براتون، یه ترندی اومده پایین، شما اینجا دنبال لانگ نباشید. الان دارید میبینید از اینجا برگشته، شما نمیدونستید که شاید از اینجا برمیگشت، شاید از اینجا، شاید این ادامه پیدا میکرد از این پایین برمیگشت. پس گرفتن این حرکت ریسکی هست. چیزی که شما باید بگیرید اینه که یک بیس شکلی گرفته، یک این بالا میکارید، استاپ میذارید وقتی بازار داره برمیگرده بالا. خب میذارید استاپ میذارید و حرکت رو میگیرید. اینجا تایم بالا تایم 15 دقیقه است. این استاپ بزرگ هست، خب معلومه. اینجا گرفتن هم درست ریسکی هست ولی خب بعضیا میگیرن اینا رو، مثل اینجا این بیس ها رو گرفتن مشکلی نداره، به شرطی که شما اینجا ریسک بالا نکنید. یعنی نه اینجا 2% یه اکانت رو وارد بکنید. خب چون اینجا ریسک به ریواردش بالاست، شما میتونید با مبلغ کم با درصد کم وارد بشید. ولی چیزی که قطعیه اینه، این حرکت که میبینید این حرکت انجام شده و به قول معروف سودش رو هم داده. من اینا رو پاک کنم چارت تمیز شه که ادامه صحبت رو بگیم. خب ببینید الان هم ببینید این اومده، این سیمتری بالای دوبلش رفته. خب این میگه که ترند خب خیلی سعودیه، در این مورد صحبتی نیست، ولی میگه دیگه کسی که لانگه نباید اینجا دنبال لانگ باشه. اینجا باید منتظر باشید همون چیزی که گفتیم در داو جونز، یک اصلاحی رخ بدهد شما لانگش بکنی برای حرکت بعدی. یعنی در واقع شما یک دارید بیس رالی، این رالی یک بسازه دوباره بره بالا، بشه 1 2 3 همینجور تا به تارگت بالاش برسه. نزدک هم همینطور. ببینید ما در نزدک همین اتفاق براش افتاد، یه ست 1 2 2 ست 1 2 و 3 ست 1 2 3 تا شد. شما دیگه دنبال نمی کنید که اینو دوباره لانگ کنید، با بازار رفت بالا من چرا هیچی نگرفتم بیام. این رو از قضا باید دنبال سل باشید وقتی همچین یکی اینجا شکلی گرفته، این یکه خب زیرش که میخوره، شما بر اساس این ساختار ادامش که باز دوتا یک داشت، از اینجا به بعد باید دنبال سل بودید. خب این رو اون هفته پیشم من گفتم. حالا داو جونز کم اومد پایین، S&P تا اینجا اومد پایین، نزدک تا اینجا اومده پایین. هر کدوم بر اساس فاندش حرکت میکنه ولی ترندشون یکی بوده. الان نزدک هم دقت بکنید، اینجا این یکی که ساخته به دوبلش هنوز نرسیده. همون حکایت داو جونز رو داریم. یعنی با منتظر شید احتمالاً با گپ مثبت باز شه، بازار بیاد پایین، شما احتمالاً تایم نیویورک فردا این رو بده که شما این پایین بتونید یک جا برای ورود پیدا بکنید، یا فردا یا پس فردا، حالا سه شنبه یه ورود بهتون بده برای حرکت بعدی. یعنی این حرکت که اومده یه حرکت اینجوری هم داشته باشه بره برای سقف. امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. در قسمت کامنت ها میتونید نظرات، انتقادات و پیشنهاداتون رو با من در میون
بذارید. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.